دوست کیست در روز سختی زندگی گردد عیان؟ دوست آنی که همیشه بر تو باشد پشتیبان. دوست در خرسندیت خرسند باشد در برت. دوست در روز عزا بندد کنار تو میان. باز کن چشم دل و چشم سرت یک لحظه، نیست دوستی جانی تا که دهد بحر تو جان. بر خدا سوگند مادر بهترین عالی هست، دوست می دارد تو را با هستیش بهتر ز جان. زندگی نور ندارد گر نباشد مادرت، مادر نورانیت در زندگی نور جهان. بی‌طرف هرگز نباش از گفته پروردگار، بر جماعت روی آر چون بشنیدی بانگ اذان. گر شکستی بر سرت آمد بجز صبر چاره نیست، نیست سود از غم و از ناله و سوز و فغان. میگیری پاداش خیر گر تخم خیری کاشتی، چون خداوند عادل است تو از کلام او بخوان. بی ایمانی میبرد انسان را بر راه فحش، چون مسلمانی همیشه باش با نور ایمان. گاه بردوش میگیری بار گران زندگی، گاه بحر زندگانی میشوی بار گران. زندگی هموار نیست بحری کسی محزون نباش، از خدا پست و بلندی بحری بنده امتحان. زندگی هموار نیست بحری کسی محزون نباش، از خدا پست و بلندی بحری بنده امتحان. دایما جمشید محکم پر دعاگوی شما، تکیه‌گاه کل ما تنها خدای مهربان. تکیه‌گاه کل ما تنها خدای مهربان. دوست کیست در روز سختی زندگی گردد عیان؟ دوست آنی که همیشه بر تو باشد پشتیبان. دوست در خرسندیت خرسند باشد در برت، دوست در روز عزا بندد کنار تو میان. الهی الله سبحانه و تعالی برای هر یک ما و شما دوستانی جاودانی و دوستانی حقیقی را نصیب روزی گرداند و همیشه دستگیر و همسفر یکدیگر باشیم. الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را در پستی و بلندی زندگی صبر و طاقت مستحکم نصیب روزی گرداند و از رحمت و کرم خود بی نصیب نگرداند. و این برادر ما که جمشید محکم پر را نیز در حفاظت خودش نگه بداره و قلم این برادر را بر را گردانه و از چشم حسودخواران و از قصد نابکاران در حفظ امانت خودش نگه بدارد. واقعا دوستان من، اگر در دنیا دوست زبانی نه و دوست جانی شوین، انشاءالله که هم در این دنیا و هم در آخرت اجر آن را میبینین. الله تعالی یار و مددگار همه شما باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با احترام دوست و برادر شما امید رحمت.